اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائل ها و مشکلاتی که در سوسایتی از مویه و بیلنس را درو خراب کرده یمنی سوسایتی، یعنی فقیرتر میشه و امیرتر میشه، و ایه که مو مردم من حیث القوم طرف سوشل ایشو خود توجه نمیدیم و او مسئله ای که نمونه معاشی از مو توازن را خراب کرده و از خود یک بلوک مشکلات و نقصاناتی که خود آورده در معاشره، او مسئله شاخرچی از موسته. مسئله شاخرچی خب مو تو منی معاشی مو اگر بسیاری از افرادها فقیر است و نادار است، بسیاری از مردمی از مو از خاطر از که از منی یک خانه 2 نفر 3 نفر یا یک نفر یا در استرالیا زندگی مونن یا در یورپ زندگی مونن و معیشت پاکستان هم میگن که او تا چندان معیشت هم نیست، پیسهشی ارزشی نداره و وقتی که ضرب میزنی به پیسه استرالیا تقریبا اون میگن 130 گی میرسه، گی 140 میرسه، گی که تاوال میشه دیگه 120 میرسه. اما در دلار را انسان توغمونه که امو قیمتش که است بسیار بال رفته، اون در 100 تقریبا 80 هم رسیده که بعضی از افرادهای از مو از خانواده‌ها افرادهایش در امریکا هم زندگی مونه. اما در یورپ که یورو است که از تمام کده زیاد است، لذا پیسایی که دمنی کویته ما که تحقیق کردم ریسرچ کردم از بعضی از حواله والا تقریبا دمنی یک هفته شاید دمنی یک حواله والا 45 लाख से बिगर 60 लाख वारिस میشه و حواله میشه پیسه از استرالیا، از یورپ و از امریکا دیگه جایا. و این پیسه که مایا همیتر که و د دستی از فیملیا میرسه، اگر او فیملیا توجه نکنه زانیمن و شاخرچی کنن، مو میگنی بچه ها میگنی که موتورسایکل میگیرن و مستی هایی که میمونن و دمنی آسیا که انسان مختلف خوراکار میگرنه، دمنی که مرده میشه سیوم افتوم و غیره که اون آنها داده میشه. خب یک بلوکش از پیسه استرالیایی دیگه و از پیسه یورپ است و از پیسه امریکا و غیره که افراد هست. این شاخرچیار شما تو که نزنی من مو چقدر بدبخت است و مو چقدر از این کارا توجه نمیدیم. از یک طرف غریبار دمنی احساس کمتری مبتلا مونیم، از یک طرف سیالداری ها که استمنی معاشه زیاد مونیم، از تمام کدایی که وقتی مو دمنی شاخرچی و د مستی و د زنا مبتلا میشیم و اساسی مشکلاتی که معاشه از مور در بر گرفته طرف از نامو توجه نمیدیم، بری رای حل از نامو گو اقدام نمی. چرا؟ چون که ما د شاخرچی مبتلا هستم، ما د سیالداری مبتلا هستم، ما د فضول خرچیا که است مبتلا هستم، ما آرسی باید یک کالا یک شراره باید 80,000 से बिगर تا 1 लाख کرا ما باید برم از کراچی از تاریخ روड که است ما باید بخرم. بچه مگر موتورسایکل خواست ما باید بیدم شیرم، آیفون اگر خواست ما باید بیدم. از او آیفون و از موتورسایکل و از شاخرچیا چی اثرات منفی دمنی معاشره من حیث القوم درو که است مایا ور ما طرفش توجه نمیدم، اصلا مرد غمش اصلا نیستم. چرا مو عبرت نمیگیری زانی من؟ امروز شما تو که در افغانستان وقت طالبان مات و او لیدرای درپوک و بغیرت تو تا کردن از افغانستان، مردم افغانستان را ایشتن دمنی از او بدبختی و زیر ظلم و جبر طالبان، اونها امروز واقعا بعضی از کلیپ ها انسان توغمونه، انسان خون گریه که است باید کنه برای از اون مردم مظلومی افغانستان. دختر درو د خانه خوششته درو لایف درو مایا درو جیغ میزنه، دیگر راه ندیده که درو جیغ میزنه که طالبان درو ټک ټک من خانه درو بنی خانه زمو درو داخل میشه. این چی بدبختی است؟ موضوع عبرت نمیگیریم. موضوع عبرت نمیگیریم که دمزی افغانستان از بس که گرسنگی است و قحطی است و حالات خراب است، زنها بیچارگو یگو تندور را گرم میگنه که نان درو میده، مفت نان میده، فری درو نان میده، اونجا که است घंटा शायद استاده شونه. آیا شما ندیدین یک زنی معلمه، یک زنی که تیچر بود امروز آمده دمنی لبی سړک کابل درو میشنه درو بوټار درو پالیش منتا یک لقمه نان بری اولادای پیدا کنه بوره بیده. مو شما چی کار منی مزانی من؟ مو شما پیسه استرالیا، پیسه از یورپ و غیره دمنی یک سالگریز مو چقدر پیسه خرج میشه؟ دمنی یک کست پارتی چقدر خرج میشه؟ د آرسیا خو اله کوره د مردایز مو کس چقدر خرج میشه؟ مو فریادهای غربا د منی سوسایتی خو منی همسایه ها نمیشنویم، مو فریادهای مظلومین افغانستان را نمیشنویم، امور رشته دارها که در استرالیا زندگی مونن.
یگو راه را پیدا نمیتونه که برو به من کمک کنه. از دسترخوان خو یک نان را کم کنه، یک بوتل را، یک نوشابه را کم کنه، امو پیسه را جمع کنه، برو برسنده دمزو فقرا دمزو غربا کسته برسندنه. یا مو دمنی سوسایتی خو دمنی کویته نمیگنه که بسیاری از خانواده ها غریب و فقیر است که مو از امزو نان خو کسته کم کنیم. از کالا که دمنی گارسی پوشیدیم زنها دا دیگه عرصی اگر نموشیم اوره امو عرصی رو میگیم خب نموشی دیگه امو رو میتونی که غریب رو بیدیم یا فقیر رو بیدیم یا دختر رو بیدیم که اصلا کالا اید ندارن. در نظر از مو باید از تاریخ مو باید از ارد گرد کو باید سبق بگیریم. باور کن ما یک ویدیو جور مونم درباره فتنه های آخر زمان. یکی از فتنه های آخر زمان گرسنگی است، قحطی است، مشکلات بسیار معیشتی سخت برای دنیا پیدا میشه. مو چرا که در دزی حالت خود طرف توجه نمیدیم؟ چرا مو پسنداز نمونیم؟ چرا مو بچت نمونیم؟ میگه دنیا 2 روز است بیا خرج کو، بیشک خرج کو، بیشک نان بخور، خوب نان بخور، لیکن در یک اندازه، در یک اندازه. حالات دنیا، پیچیدگی اقتصادی دنیا این طرح است که عذیبات مشکلات این طرح نیه که آسان شونه، مشکلات بدتر میشه. باوجود از اینکه تکنولوژی قدر ترقی کرده، باوجود از اینکه این سکولر افراد از مو دل داده از ترقی است، باوجود از این انسانیت چون کنیه دیگه نه مشکلات پیدا میشه. دمنی روایات است دمنی آخر زمان بیرار که است جدا میشه از خاطر پیسه، از خاطر میراث، از خاطر خانه. بابا کدی اولاد خو، اولاد کدی مادر خو، هر کدام از خود دیگه فرار مونه. غلبیل ولی مشی مو غلبیل ولی مو غلبه مشی غلبیل مشی. لذا امیدوارم که مو شما طرف ازیج ساعت من توجه میدین. خانه های مذهبی شما کم سے کم توجه بدین. اونهایی که داد از فریاد قومی میزنن مو کیسته یک گازر شما کم سے کم توجه بدین که عیاشیار خو اله بدین. موج مستیار کیسته باید اله بدین. اخراجات خانه را باید متوازن کنین، بیلنس کنین چرا برسین به فقرا، برسین به یتیم ها. امام علی علیه السلام آخری وقت گفت الله فی الایتام. به یتیما برسین، به فقرا کسته برسین. پروردگار عالم مو شما را من حیث القوم توفیق بده که ما مسائل اجتماعی خوره طرفش توجه بدیم و خرابی های اجتماعی سوشال ایشو کی زیاد است ما باید طرف ازیمو توجه نیم و برای رای حل چی اقدامات کنیم، برای رای حل چی میتینگا بیلین، برای رای حل چی برنامه عملی که است جور کنیم. علما باید از این مسائل ها وارد شونه، بزرگان باید از این مسائل وارد شونه، اسکاوتس باید از این مسائل وارد شونن، خودی خانواده ها، خودی فرد قوم باید اخراجات خود کسته کم کنه، موج مستیای خود کسته کم کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.